صدایم کن ای روشنایی، سحر بام داده نشابوری من، صدایم کن ای مهربانی، پریشان اسیر شب تلخ مهجوری من. تو را دیده بودم گلی خواب رفته میان کویری، چه شبهای دوری که با پای خسته لب چشمه نوش دیدار تو می نشستم، چه ساعات دیری که پای تو دل را چنان شیشه‌ای می شکستم. تو را دیده بودم تو مهمان ناخوانده خواب بودی، شب ناب بودی که می آمدی مثل باران چکیده چکیده، سحر خون نشین سفر کرده هامان، تو می شستی از چهره اش خون و رنگ تو مثل خیالم پریده پریده. تو را خوانده بودم شب قدر من بودی و قصه هایت چه شیرین، گذر با شهابی گریزان رسیدن به خورشید ایران. تو را خوانده بودم کتابی کهن با اشاره به دیروز من، روزهای پریشان، پدر در نخستین کلامش تو را یاد می کرد و با یاد چشمت مرا با جنون الفتی تازه می داد. تو را دیده بودم درختی پر از سایه در آفتابی و آن چشمه های روان کلامت همه سبز بودند و روشن، همه پاک بودند و آبی. به ما گفته بودند دنیا شکفته است، گل لاله داده است باران، هوا عطر بیز است در جشن یاران. به ما گفته بودند خورشید با ماست، به گامی دگر کشور صبح برپاست. به ما گفته بودند. تو آهسته آهسته از پشت شیشه مرا خوانده بودی، صدای تو بود این بهار قدیمی که در کوچه های غم‌آلود غربت مرا تازه می کرد. صدای تو این راز را می شناسم. تو می آمدی در شب من که باران و آواز را می شناسم. تو آهسته آهسته در سینه ها می نشستی و با گریه هامان سحر می گذشت از خیابان تبعید. تو بودی که باری همه شیشه ها را به پای غزل های ایرانیم می شکستی. تو بود. علیرضا نوری‌زاده، 13 فروردین ماه، 13 بدر. یکی از قدیمی ترین آیین های بشری، آیینی پر از لبخند و سرود و زیبایی. مصری‌ها چند وقت دیگه شم و نسیم رو دارن مثل مال ما. در جاهای مختلف جهان هم چنین ایدی هست، 2 آوریل و 13 فروردین. من تا میخواستم بیام تو استودیو یه بریکینگ نیوز به دست ما رسید از سوئد. گوش بدیم و ببینیم بریکینگ نیوز امروز رو. یک دوست قدیمی از دفتر رئیس جمهوری آقای روحانی دستخطی برای من ارسال کردن که چون خیلی مهمه گفتم این رو با شما در میون بذارم. بسیار جالبی خبر دست اول دستخط آقای آیت الله العظما روحانی، حسن روحانی است که برای من ارسال شده. من اینا رو میخونم. ایشون پس از نقل آیه های از قرآن که من نمیتونم اینا رو درست بخونم، نوشتن که از آنجا که اهالی فرهنگ و هنر اسلامی با ارسال مکتوبی به نادرستی گفتارها و رفتارهای خود پی بردند، مثل آقای شاهکار بینش پژوه که از بتوچه خواندن بی ادبانه‌شون پشیمان شدند و از رهبر از مشنمون عذرخواهی کردند، یا آن دیگری که از رجزخانی دوباره می‌سازند وطن پشیمان شده است، و همینطور خانواده‌های زندانیان سیاسی عقیدتی و والدین کشته شدگان فتنه گذشته اتهامات ناروای خود را پس گرفتند، من با تدبیر توانستم از رهبر ادامه انقلاب درخواست عفو عمومی کنم. رضا از حضرت آیت الله العظما خامنه‌ای فرمانی به خط مبارک ایشان گرفتم و پس از تایید نمایندگان واقعی مردم در مجلس شورای اسلامی، مجلس خبرگان رهبری و شورای نگهبان به اطلاع شما ملت مسلمان میرسانم. این متن فرمان آیت الله العظما خامنه‌ای هم اینجا باز این نوشته است، از رو میخونم. فرمانیش که آقای رئیس جمهور گرفتن
برای مردم. این خبر دست اول جالبه. متن فرمان امام به این شرح است: بنابر نص صریح قرآن یوم الله 11 اردیبهشت یکم، فورا زندانیان سیاسی عقیدتی آزاد شوند. دویم، کسی برای مخالفت با ما دستگیر، شکنجه و احتمالا اعدام نشود. سیوم، زندانهای سیاسی به موزه های آزادی تبدیل بشوند. تا یوم الله 11 اردیبهشت روز شادی 75 میلیون امت مسلمان باشد، روز عزای آمریکای جهانخوار، اسرائیل، عزای اسرائیل غاصب و عزای استکبار جهانی باشد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الاحقر علی خامنه ای، سید علی خامنه ای، به هر حال این خبر خیلی شادی آفرینه و واقعا روز شادی امت مسلمان و مردمان ایران میشه این روز، و گفتم اینو در اختیار مردم بذاریم و امیدوارم که مردم شاد بشن. شب و روز روزگارتون خوش. بله، خب به این بریکینگ نیوز فعلا بسنده میکنیم تا بعد شرح و احوالاتش رو از خود گویندش بپرسیم، از کسی که اجرا کرد، یعنی رفیق هزار ساله من اسفند منفردزاده. و حالا بله مهمان ماست، بله اومده از سوئد، اومده اینجا لندن، دو سه روزی در خدمتش بودیم و اینا، و خیلی هم از لطفش ممنونم. اما اجازه بدید من سریع نگاهی بکنم به چند تا موضوعی که جالبه و اشاره به این موضوع بکنم. میدونید که افغانستان انتخابات ریاست جمهوریش در پیش است و انواع و اقسام نامزدها هم در اونجا دارید. آقای عبدرب رسول سیاف و دارید یه متر و نیم ریش و از اون سلفی های غیره بود. حالا من هم چجوری وضع شد به زندیاد استاد ربانی و به احمد شاه مسعود و رفت تو اون تیم و مایه، حالا هم اومده نامزد شده برای انتخابات، گفته حکومت اسلامی میخواد برقرار کنه. بعد آقای زلمای رسول رو هم دارید، یه آدم مدرن تحصیل کرده و چند تا نامزد دیگه. من خودم گفتم اگر من افغان بودم و در انتخابات شرکت میکردم، رأی میدادم به عبدالله عبدالله، به دکتر عبدالله میدادم، برای که نمادی از یک انسان آزاداندیش و لیبرال منش و در این حال آدمی است که درک درستی از وضعیت کشورش داره. دفعه گذشته کلا سرش گذاشتن، آمریکایی‌ها بازی کردن، آقای کرزای رو آوردن گذاشتن که حالا صبغت الله مجددی توی پارلمان تلوی جرگه داد بزنه آقا تو اگه این قرارداد رو با آمریکا امضا نکنی آمریکایی‌ها میذارن میرن ما رو میزنن تو حلقوم طالبان. و آقای کرزای داره ناز میکنه چون با کیسه از جمهوری اسلامی پول گرفته. آدمی که با کیسه، اونم کیسه سوپرمارکت پول بگیره، دیگه قدر و اندازش میتونه آدم تشخیص بده چقدره. که نوکر احمدی نژاد بدو بدو برسه به هواپیما کیسه رو بده که آقا بی کیسه نری، کاری نداره. حالا آقای زلمای رسول جریمه شده 100 هزار افغانی. چرا؟ چون گفتن در میتینگ انتخاباتیش ایشون از امکانات دولتی استفاده کرد. بله، از امکانات دولتی استفاده کرده. یعنی چی؟ یعنی که مثلا از رادیوی محلی اعلام کرده. خب نامزده کجا باید اعلام بکنن به مردم که بیاین توی استودیو؟ اما گل آقا شیرزای از همه جالبتره، اونم یک نامزد دیگه است، میتونید مشاهده بکنید شمایل مبارکش رو. آدم یاد این تو تعزیه شمر تعزیه میندازه. ایشون در سخنرانی فرمودن این آقای زلمای رسول نه خاک داره نه ناموس، تلویزیون ریموت کنترلش هم دست آقای حامد کرزای. اینم ایشون هم 100 هزار تا جریمه شد. 100 هزار تا هم ایشون جریمه شد. یه نکته یک نکته دیگه که اشاره بهش بکنم، میدونید که دیروز 12 فروردین سال روز اون رفراندوم قضایی جمهوری ولایت فقیه بود. یادتون اون رفراندوم رو؟ هم سن و سالای من، اسفند، یه خود بزرگتر یه خود کوچکتر، همه یادشون. خیلی از آدم هم رفتن به جمهوری اسلامی رأی مثبت دادن. چرا؟ چون هرچی مهندس بازرگان بیچاره داد زد آقای خمینی، رفراندوم یعنی که شما بگید جمهوری دموکراتیک اسلامی، جمهوری اسلامی، نظام سلطنتی، خب مردم برن به یکیش رأی بدن. شما دارید میگید جمهوری اسلامی آری یا نه، یعنی آلترناتیو دیگه برای مردم نذاشتید. هرچی بیچاره داد زد آقای خمینی جمهوری اسلامی، نه یک کلمه میشه، نه یک کلمه کم.
95% از مردم که مجذوب بودن، از چریک فدایی گرفته تا مجاهد تا توده‌ای تا ملی، همه خلاصه از این خورشیدی که از مغرب این دفعه اومده بود، همه خلاصه مجذوب رفتن. حالا قیافه های خدامون رو نگاه کنیم اون روز، ببینیم چجوری بودیم، بعد از 35 سال رژیم کوشید ما رو چجوری بکنه. یه نگاهی بکنیم به اون صفا. به نام خدا، من یک سرباز هستم، یک سرباز ایرانی، به جمهوری اسلامی رأی میدهم و رأی دادم و تا آخرین قطره خون خود از ملت ایران و مسلمان دفاع خواهم کرد و از جمهوری اسلامی. متاسفم برای آن دست خواهر و برادرانی که میگویم من اسلام را نشناختم. من سرباز، سرباز صفر هستم، زیر صفر، و به دنبال اسلام رفتم و پیدا کردم و متاسفم برای این برادر خواهران. ملت فدای ارتش. مادر میخوای رای بدی؟ بله بله. به چی میخوای رای بدی؟ به جمهوری اسلامی آقای خمینی. چند سالته؟ 60 سالمه. به چی رای میدی؟ به آقای خمینی. چند سالته؟ برابر 75-80. من به عنوان یک زن زرتشتی به جمهوری اسلامی رای دادم با آرمان و آرزوی اینی که با وجود اینکه زن هستم و زرتشتی هستم، مطابق یک مرد مسلمان از کلیه حقوق و مواهبی که در جمهوری اسلامی به افراد ایرانی داده میشه بهره‌مند بشم و به سهم خودم بتوانم دین خودم رو به جامعه ادا کنم. در ضمن اینکه من الان مشغول کارهای حقوقی هستم، بتونم کماکان به کارهای خودم فعالتر و بهتر و بیشتر ادامه بدم. آقا بفرما جانم، بفرما جانم، آقا بفرما جانم. سبز آری قرمز نه، هر کدوم رو مایلید بیاندازید تو. بفرما. افتخار میکنم، بله، برای که ایدم همین هستش، علاقم هستش، اون چیزی که میخواستم همون هست. اون تو اون تو رای الى جمهوری الاسلامی یا لا؟ نعم، الجمهوریت الاسلامی هو اول شیء الذي اسسه الله. احسن. لان الانسان المصدر هو الاسلام. احسن. كل انسان يولد على الاسلام. احسن. والاسلام هو عطاء حريه وكل اقتصاد. لازم إذا إنسان أنت المسلم لابد أن تقبل الجمهورية الإسلامية. أيوة. لأن الإسلام لا يميز بين الأسود والأبيض ولا يميز بين الأحمر إلا بتقوى الله. دلم میخواست بدونم اون بانوی زرتشتی الان کجاست؟ آیا از حقوقش استفاده میکنه؟ برابر با مرد، برابر با یک زن شیعه ولاییه؟ آدمایی که اونجا میدیدم، خب خیلی هاشون رفتن با 7000 سالگان سر به سرن، ولی اون جوانا رو که میدم، اون سربازه، خب من رفتم اسلامو شناختم، بی سوادم، سرباز صفرم هستم. ده اشکال همینه دیگه، وقتی بی سوادی سرباز صفرم هستی، اسلام رو شناختی، یعنی یه آخوند اومده فریبت داده. توی رفراندوم جمهوری اسلامی یه شهروند سیاه آفریقایی اومده رأی بده، بعد آخونده بهش میگه چرا رأی میدی؟ میگه برای اینکه جمهوری اسلامی از همه چی بهتره. میگه چرا؟ میگه داره اسلام از همه چی بهتره. در اسلام فرقی بین سیاه و سفید نیست برادر من. خودت مطالعه کن، تو که طلبه ای. وقتی برده وجود داره، برده یعنی چی؟ میگه با بردگانتون خوش رفتاری کنین، اگر میخواید گناهتون کم بشه یه بردتون رو آزاد کنید. پس اصل برده هست، اصل تبعیض نژادی هست، اصل تبعیض انسانی و مذهبی هست. چرا نباید یه بهایی برابر با من باشه؟ چرا؟ چون پدرش بهایی بوده، بهایی شده، پدر من شیعه بوده، من شیعه شدم. چرا؟ چرا باید با هم فرق بکنیم؟ و این کلکی بود که بر سر ما گذاشتن. حالا بعد از 34 سال این فریب بزرگ، ببینید، در مشهد حضرت رضا امام هشتم شیعیان
مرقدشون اونجاست. در قم حضرت معصومه خواهر ایشون در اونجا هست. حالا دکونی که درست کردن برای اون آدم همون سرباز صفر و اون صفر بی سواد و غیره، ورود حضرت معصومه به قم، فقط شما نگاه کنید اینو ببینید فریبکاری تا کجاست. نگاه کن. ورود حضرت معصومه به قم، یه سیبیلو نشوندن اونجا، ورود حضرت معصومه به قم، نگاه کنید چه هزینه متقبل شدن، چی کار کردن. ورود حضرت معصومه اینجوری اومد قم، شما اونجا تماشا میکردی، تمام اهل بیت به خاطر اینکه خلفا اونجا دنبالشون بودن، میگرفتن زندانیشون میکردن و ایرانی ها آغوش باز کرده بودن، اومده بودن اینجا. این بساط و دکونه چیه؟ اون زمانی که ایشون اومد که دیگه شیعه هنوز نبود که بیاد شیعیان برن استقبالشون، به عنوان یکی از اهل بیت همراه برادرشون اومدن به ایران. برادرشون کی بود؟ ولیعهد مأمون عباسی، پسر هارون رشید که ما مدعی هستیم پدر ایشون رو به قتل رسوند، امام موسی کاظم رو. نگاه کنید این فریبکاری و این دکوناست که من میگم به مذهب لطمه زده، به اعتقادات لطمه زده. چهار نفر رو پیدا نمی‌کنید که واقعا از صمیم قلب مثل همون گذشته اعتقاد داشته باشن. اون زمان وقتی که واقعا میگفت یا امام رضا، با خلوص میگفت. من خاطرات علم جلد هفتم میخونم، داره میگه همون محمد رضا شاه طاغوتی که رفت، میگه وقتی رفته بود تو حرم، میگه یه لحظه نگاه کردم لرزیدم، دیدم با چه حالتی داره حرف میزنه، چون اعتقاد داشت. اعتقادش اسم بچه‌اش هم رضا گذاشت. خود همون رضا شاه هم که به این چیزا باور نداشت، باز به این نکات اعتقاد داشت. حالا کی میره مسجد با خلوص؟ کی با فریبکاری و ریا نمیره؟ همش تظاهر و تزویر. بگذاریم. روز 13 عید من اومدم نشستم این حرفا رو زدم، ولی گاهی اوقات لازم آدم در همین لحظات فکر کنه که این دکان فریبی که در کشور ما باز شده چه کار داره با مردم میکنه. اسفند مفرزاده عزیزم، خوش آمدی و سپاسگزار از حضور در. خوشحالم که حالا اجازه بده راجع به این بریکینگ نیوز بعداً صحبت کنیم یه مقدار. من الان میخوام کلن یه مقدار با هم دیگه حرف بزنیم. خب همین افغانستانی رو که ما الان اشاره کردیم، سی تا تلویزیون الان توش هست، افغانستانی که از نظر فرهنگی و از نظر زندگی اجتماعی به خاطر 40 سال جنگ و خونریزی و کشتار عقب نگرش داشتم. ولی من زمان دکتر نجیب که رفتم افغانستان، این مرد بزرگ افغانستان رو داشت میبرد به سوی مدرنیسم، میبرد به سوی دختر پسر تو خیابون با هم تو پهنتون یا دانشگاه را میرفتن، رستوران بود، نشسته بودن کافی شاپ همه جا. ولی این آدمخواران ما قبل تاریخ، این طالبان و اینا، پدر افغانستان. اما تو همین افغانستان الان سی تا تلویزیونه برنامه وایس اجرا میکنن، بهترین صدا رو دختر پسر میان. واقعا به عنوان یک هنرمند، به عنوان یک هنرمند مبارز یا آدم متفکر، چقدر دردت میاد وقتی اینو میبینی و ایرانی رو که همیشه ارگو بود. متاسفانه درست توی انقلاب ما دوره ما بسم الله الرحمن الرحیم بود. من واقعا محله مذهبی بزرگ شدم. بله. بسم الله قاسم الجباری من نمیشناختم. برای اینکه خب رحمان و رحیم بود برام. و بلافاصله بعد از انقلابم لیبرال و لیبرالیسم و این چیزها فحش شد. برای افغانستانی که الان واقعا لیبرال هستند که این کارا رو میکنن، باید واقعا الگو گرفت از اون، یعنی بفهمیم که این زندگی انسانی زندگی با آزادیه، آزادی نباشه. وقتی آذربایجان رو دیدی، چون قرار بود یه برنامه‌ای داشته باشی اینا، چه احساس کردی اونجا دیدی این حرکت داره به سوی جلو میره؟ مثل یاد خود ایرانمون افتادی قبل از انقلاب تو اون روز. یه چی هم چیزی بود که اتفاقا عجیبه که دوستی که اونجا زندگی کرد و کار و کاسبی داره، اون میگفت، البته با یکی از رؤسای اداره موسیقیشون اینا دوست بودیم، زندگی کردیم اون چند روزایی که اونجا بودیم، او تعریف میکرد که ناراحت بود دخترانی که روسری به سر یواش یواش اون فکر، یعنی که همون که ما گرفتارش شدیم سال 56 دقیقا میگفت این داره میاد اینجا داره پا میگیره. همه جور لباس میپوشیدن ولی روسری پوش هم بود که نگران کرده بود همه رو. حالا به کجا خواهد رسید معلوم نیست. مسئله که میگم مردم اگر آزاد باشن، آزادی سیاسی واقعا باشه، دام نمیفته. بله. من همیشه معتقدم. بله. اسفند عزیزم میگم شما
خصوصی ترین کار یه شخص رو که انتخاب لباسش تو اعلامیه حقوق بشر، انتخاب مسکن، مکان زندگی، نوع زبان، اینا همه جز آزادی‌های اولیه یه انسان حتی قارنشینه. و در کشور ما رژیمی میاد، دیروز من یه چیزی پخش کردم، نوشته بود حجاب من در حمام هم مراقب منه. یعنی شما با حجاب میری تو حمام. و بعد یه تصویری هم پخش کردم، نمیدونم اتاق فرمان داره یا نه، دو تا خانوم زیر سه شوهر نشستن با روسری. وای اصلا دیدنیه اسمم، میخوام بهت بگم چادر من در حمام نیز مرا از وسوسه‌های شیطانی مسئول نگاه می‌داره. ما اینا هم شعارهایی است که آخه یعنی چی چادر در حمام؟ یعنی چی چادر در حمام؟ یعنی چی این حکایت فیل و چکش است که باید بزنن که مردم سر بلند نکنن. میخوام بگم یه نکته که دلم می‌خواد امروز با نگاه کن زیر سه شعار با روسری، آخه اصلا خیلی جالب. ببین اسفند عزیزم، نکته که من خیلی دلم میخواد به عنوان یک هنرمند نگاه میکنی میبینی، یه وقتی بهت گفتم و تو هم تصدیق کردی که ماها همیشه مثل این که جماعت اهل فرهنگ، هنر، اندیشه، غیره، شعر، ادبیات، موسیقی، همه توی حالت 2-4% متر هستیم. این چوبه رو میدیم به نسل بعدی، اون میده به بعدی، همینجوری هم بوده از اول، همیشه بوده. اینو قطع کردن تو ایران، یعنی ماها رو در واقع بریدن از اون دوست، از اون نفر بعدی که باید بهش میدن. من همیشه نگران بودم، در عرصه مطبوعات خیلی نگران بودم. دوم خرداد که اومد، نشریات جدید اومد، گفتم خدا رو شکر یه نسلی نگاه کرده، یاد گرفته، از دور دیده، دنبال کرده و داره میاد جلو. تو عرصه سینما تا حدودی، من متخصص موسیقی نیستم، میخوام ازت بپرسم باشم. به عنوان یک استاد این کار، یه آدمی که استخون خورد کرده، به این صحنه در ایران نگاه میکنی چه حالتی داری؟ صحنه موسیقی، موسیقی. تو نتونستی چوب رو بدی، چی شده الان؟ خب همین قطع ارتباط باعث شد که به هر حال به لحاظ تکنیک کار خیلی هم پیشرفته است. از بسیاری جهات رو آوردن بسیاری از جوانان، نسل‌ها به هنر و ادبیات و شعر و چه سپاندون میگفت 2000 شاعر ما داریم. بله. اما متاسفانه کتاب تیراژ شعر 1000 خورده، یعنی 2000 تا شاعر کتاب شاعر نمیخوان. بنابراین این مقوله موسیقی هم قطع ارتباط، همون که به درستی شما اشاره کردید، این قطع ارتباط باعث شده که هر کسی باید بیاد دوباره تجربه کنه این تجربیات قرنها که ما گرفتیم، باید میدادیم به نسل‌های بعد، این قطع شد. خب خود به خود مقداری ضعف در این کارها کیفیت میاد پایین، یعنی باید بگردن باز پیدا کنن اون ارتباطی که یه مجموعه‌ای بود که من واقعا ارتباط این مجموعه‌ای که شاعر نویسنده و مکانهایی بود که پاتوق بود، حتی اگه مثلا اسماعیل شاهرودی رو گفتم نمیدیدم، با اون هشت رو نداشتم، ولی حضورش نقش داشت در کار من، واقعا حضور تک تک آدم ها، از منقدی میگیری، از نویسندگان، مطبوعات، همه یه مجموعه‌ای بود. این ارتباط با وحشت و سرکوب قطع شده، محتاط شدن جوانو، به کی تکیه کنن، از تجربه از کی بگیرن اون ماراتون رو ادامه بدن. من یادم یه روز خیلی دلم گرفته بود، حالا به دلایل افسرده پا شدم رفتم پیش اسفند تو کانون پرورش. اسفندم رسوب پشت پیانوش داشت یه چیزی میساخت، یک ساعت نشستم باش حرف زدم، دو تا شعر براش خوندم، اسفند یه آهنگ برای من زد، اصلا دو روز سر حال پشت اومدم بیرون. یعنی این ارتباطی که میگه، این تواصل و ارتباط بین ماها، اگه همدیگر هم نمیدیدیم، یه تلفن، یه خوندن یه مطلب همدیگه یا شنیدن یه اثر همدیگه، اون فضا رو ایجاد میکرد. من امروز با ایران درودی داشتم حرف میزدم، صحبت کردم از اون مقاله که نوشته بودم راجع به تابلوی نفت و خونش. اصلا ایران چنان متاثر شد. علیرضا تو میدونی اون مقالت منو چه کرد؟ برای که با تمام وجودم این تابلو رو دیده بودم، ایران داشت اینو میکشید و من راجبش رفتم تو فردوسی نوشتم. اینجوری بود ارتباط ما. این ارتباط قطع شده. من الان شاعری که شعر مینویسه، خب بنده شعرمو که میفرستادم، این شعر من میرفت، آدمایی بودن که شعر رو میخوندن، میگفتن ایرسا اینجاش این ایرادو داره، اینجاش کجه، اینجاش راسته. این آموزش میشد برای من، تمرین میکردم، ممارست میکردم.
الان هر کی هر چی دوش بخواد میده بیرون، برای که کسی وجود نداره. چک نویس ندارن. بهش بده. آره این مداد لای ناخون گذاشتن درد می آورد، ولی آدمو میرسوند به اون نقطه‌ای که باید برسه. حالا اسفند عزیزم با ماست، ما درنگ کوتاه میکنیم با ترانه جاودانه اسفند و فیلم رضا موتوری که حالا بعداً یه اشاره بهش خواهم کرد. یاد مسعود کیمیایی بخیر، بهروز وثوقی عزیزم. سینما بلندروش فیلم رو دیدیم، من و سیروس الوان بغل هم نشسته بود، پا شدیم، سیروس خیلی تحت تاثیر قرار گرفته بود، من همچنان تحت تاثیر قیصر بودم. دفعه اولی که فیلم رضا موتوری رو دیدم اونجور منو نگرفت. اومدیم توی راه که میمدیم پایین، من و سیروس با هم بحث شدیدمون شد. گفت ای رضا، زبونش هم کم میگنم، برو یه دور دیگه ببین. رفتم یه دور دیگه دیدم، به چیز را جوش نوشتم، خیلی خوشم. بمونید با ما، بر میگرد. با صدای بی صدا مثل کوه بلند، مثل خواب کوتاه، یه مرد بود یه مرد، با دستای فقیر، با چشمای محروم، با پاهای خسته، یه مرد بود یه مرد. شب با تابوت سیاه نشست توی چشماش، خاموش شد ستاره، افتاد روی خاک، سایشم نمیمون هرگز، پشت سرش غمگین بود و خسته، تنهای تنها. با لبهای تشنه به عکس یه چشم نرسید تا ببینه، قطره در شب بی تپش، این طرف اون طرف می افتاد تا بشنفه صدای پا، صدای پا. با درود دوباره خدمت همه شما عزیزانم. نمیدونم شما حالا اون احساس ما رو دارید، به خصوص فرزندان عزیز ما، یا نه، ولی واقعا ما با اینا زندگی میکردیم و خیلی عجیب بود. به قول اسفند ما بیشتر میخواستیم، مثل اینکه اون فضا، اون وقت این اتفاقات دوروبر ما نیفتاده بود. تصور خودمون رو فکر میکنیم دیگران هم مثل ما اسلام رو میبینن، یا مثل ما اندیشه سوسیالیسم انسانی رو میبینن. تصور نمیکردیم الان هم کسی پیدا بشه که عاشق مثلا استالین باشه. نمیتونستیم باور کنیم، نمیتونستیم فکر کنیم که اسلامی که ما داریم میخونیم، بازرگان برامون گفته، اون اسلامو مردم همه قبول دارن. فکر نمیکردیم یه جانوری هم مثل هادی غفاری پیدا میشه از پشت سر تو سر مرحوم عویدا گلوله میزنه، در حالی که هنوز حکمش صادر نشد. برای اینا نمیدونستیم و واقعا اگر ما حالا خیلی جوان بودیم، ولی بزرگتر از ما هم نمیتونستم متاسفانه. روشنفکرای سرشناسمون هم
متوجه نبودن که با آقای خمینی میگفتن چرا بیشتر نمیکشی؟ و دشمن دشمن ما دوست ماست به مثل آقا این دیگران کس کجا اسمان وقت انقلاب مشروطه را آدم میده یه چیزی برای بگم انقلاب زیبای شهر این آقایونی که این آقایونی که ادعای آذربایجان جنوبی جدایی اینا میکنن ستارخان این رو بارها من گفتم میاد بهش میگه که آقا جان تو یه پرچم روس بزن بالای خونت که کاری بهت نداشته باشن. میگه چی میگی؟ من میخوام همه دنیا رو بیارم زیر پرچم ایران. من این از یه زاویه دیگه ستار بی سواد بله میگم من این مقوله میل به جدایی قسمت‌های از هر جای ایران میگم از جمله اینو از این زاویه نگاه میکنم که تعجب میکنم که چرا اون کسی که انترناسیونالیسم رو قبول داره جهان بیمرز رو قبول داره یهو میشه سوپر ناسیونالیست میخواد منطقه کوچیکی از یه جغرافی رو مستقل کنه. یعنی من پاسپورت میگیرم برم اونجا همیشه میگم من آیا منی که من تهران بودم حق رأی دارم در این رفراندوم جدا شدن فرض کنین آذربایجان یا نه؟ چون سهم مشای منم هست. بله دقیقاً به هر حال متاسفانه میگم اینا اسفند عزیزم هست. اجازه بده که من دو تا نکته رو بهش اشاره بکنم و بعد برگردیم باز به بحثمون. یکی این که آقای خاخام ابراهیمی که دیر سالی مقام ارشد یهودیان ایران بود درگذشت. ایشون روابط خیلی حسنه‌ای هم با اهالی ولایت فقیه داشت. برای اینکه بیچاره میدونست اگه این روابط حسنه نداشته باشه فردا همونطور که در شیراز مشاهده کردیم یک قصاب یهودی و یک قبرکن رو گرفتن به جرم جاسوسی برای اسرائیل و انواع و اقسام اینا و بدبخت مجبور بود این آقای موریس معتمد با آقای خاتمی اومده بود نیویورک. منم اونجا بودم. خیلی شیک و مرتب نماینده یهودیان از این پیرنهای یقه ولایتی هم پوشیده بود متا نوار داشت و بسیار زیبا بود. آقای معتمد این کروات گفت آقا چیکار کنم؟ بالاخره حداقل ما به اینش بسنده کردیم. آقای خاتمی ایشونو جلو میداخت همه جا میبرد. یه دم از اون یهودیان ضد اسرائیلی با این منگولا اینا اومده بودن و این آقای موریس معتمد از مصافحه با اونا اعراض داشت. گفت آقا من نمیخوام، من با تندرو در هر شکلش مخالفم، من به اعتدال رسیدم و باورم به اعتداله. و واقعا اقلیت ها در ایران، اونایی که اقلیت میگیم که زشته، از این لفظ من بدم میاد، پیروان ایرانیان پیرو ادیان دیگر، اینها هیچ وقت در طول تاریخ ما هیچ وقت ذره ای از وظایف میهنی خود فروگذار نکردن. چقدر ارمنی و یهودی و زرتشتی تو و بهایی تو جنگ کشته شده، رفتن از مملکتشون دفاع کردن و همیشه اینطور بوده. و ما متاسفانه بعضن در ارتباط با اینا رفتار درستی نداریم و من از این بابت بسیار متاسفم. اسفند عزیزم ما این به اصطلاح پیش آگهی برنامه تو پخش کردیم و اسفند برنامه‌ای داره تهیه میکنه گفتنی ها که به زودی مشاهده خواهید کرد و همینطور من باز بهتون مژده میدم یه برنامه هست که اون حال نوشتن اون آهنگ های در یاد ماندنی رو تو فیلم ها برای ما باز خواهد گفت با تصاویری از اون فیلم ها و اون آهنگ ها. کار دیگه چی داری؟ من شنیدم آذربایجان رفتی قرار بود یه مجموعه رو ضبط کنی، چه شد اسمش؟ دوستان کمک کردن، بودجه تدارک دیدیم و خب رفتم که 4 تا از موسیقی فیلم ها رو ضبط کنم. خب ارکستر اجرا کرد، ارکستر سیمفونی باکو و خب اشکالاتی داشت، ولی اشکال اصلی که من نتونستم اون ضبط ها رو استفاده کنم اشتباه مهندس از این ضبط بود که با 12 میکروفون روی صحنه ای که گذاشت ارکستر نشسته بود. خب منم گفتم، پرسیدم که این تداخل میکروفونا صداها رو همه رو قاطی میکنه. اون به من اطمینان داد نگران نباش، شما اینا کانال جداست. تعجب کردم، ولی وقتی ارکستر تموم شد کارش یک شنبه بود رفت، دوشنبه ما رفتیم برای شنیدن و میکس کردن، تمام کانال ها همه صداها توش بود و به هیچ دردی نخورد و بودجه ای که به زحمت تدارک دیدم از بین رفت. و خب دوباره چون میل دارم این قطعات رو برای شنیدن آماده کنم، چون روی فیلم ها هست با کیفیت بد، نوارهایی هست، به هر حال علاقمندانی اگر هست گفتم باشه شد بخوان گوش بدن، واقعا بتونن گوش بدن، کیفیت بهتر. باز دوباره تلاش کردم، باز دوستان کمک دارن میکنن، بودجه هست، چون این کارا خیلی سنگینه، تولیدش بر هزینه سنگینه، تولیدش هم حتی اگر به صورت تولیدش به صورت کالا بیاد بیرون، سی دی دی وی دی هر چی،
بازدهی نداره به لحاظ مالی که جبران کنه از اینا. بنابراین بودجه میخواد تامین بشه. ارکستر الان در یک کشور دیگری به همش نمیذارم اونجا قراره که توی سپتامبر برم اونجا و چون واقعا این آهنگا برای ما برای جوان ها هم جا. الان من ببینم پسر میاد مثلا داره این آهنگو خیلی دوست داره با وجود که این همه سال ازش گذشته. در حال امیدوارم در این زمینه ها موفق باشه. حالا بیا برگردیم به این در واقع breaking news. من میخوام کانسنتریت بکنم. من در واقع دیروز میخواستم یعنی نه ما هم دیروز تلاش کردیم به خاطر یه ذره چیز تکنیک مسئله نیست ولی خب حالا امروز شد اشکال فرقی نمی کنه. اتفاقا ما هم همچین سنتی رو در ایران پیش از انقلاب داشتیم و گاهی هم حتی در رسانه ها بله. منعکس می شد. خب من در واقع رؤیاهای خودم رو به این صورتی که به عنوان خبر ارائه کردم چون این رویای من تنها نیست خود شما و خود من دیروز استعفای آقای خامنه ای رو خوندم. بله. این واقعا فرست آف خوشحال کننده است. این اون چی که من به عنوان خبر بگیم حالا به عنوان خبر ساختم این خبر رویاهامو خبر کردم. خبر کردی به عنوان مثلا دروغ 13 دروغ 13 بگم این دروغ 13 بود و به حال 364 روز بود دوستان بگن دروغ یه روزم ما دروغ گفته باشیم به بهانه 13 راه دیگه نبود. ولی خب دیگه واقعا نمیدونم اینو بگم تنها قشری که اعتصاب کنه لطمه نمیزنه به جامعه به نظر من روحانیان تمام ادیانن اعتصاب کنن هیچ لطمه کار لنگ نمیده. هر شغل سپوره بکنه هر کس هر شغل بکنه بله اینا بزن مردم راحت میشن نفس میکشن. اسفنجا من حالا میام قضیه رو یه بعد جنبه انسانی و اونو میگیرم. بله بله. تصور کنیم یک آدمی مثل آقای خامنه ای که امروز فکر نمی کنم در جهان هیچ پادشاه رئیس جمهور نخست وزیری باشه که به اندازه ایشون اتوریته داشته باشه. بله. چرا که ایشون یه طرفش به آسمون وصله. یعنی شما وقتی گفتی من نایب امام زمانم، امام زمانی که در غیبته، شما هر کاری دلت بخواد به اسم امام زمان انجام. بله. این یک. دوم این که این حکومت قائم بر دو مجموعه هست. یک مجموعه مجذوب که فکرشو گذاشته بیرون، میگه هرچی تو فکر کنی درست، اعتماد کردم یه عده مجذوب، یه عده به اعتقاد من مزدور، مزد بگیران و کسانی که از این نظام منتفع میشن. حالا بیایم فکر کنیم، فرض کنیم واقعا آقای خامنه ای یه شب متنبه شد، خوابی دید، به دلیل بله دید این قدرت خانوم با دیگران چه کرده که با او چه خواهد کرد. بله. فکر میکنی اگر آقای خامنه ای به این نقطه برسه واکنش مردم ما چه خواهد؟ شادی و تحمل و نهایتاً من خیلی میکنم خوشحال میشن و از اون طرف خوبه که مردم هم بدونن که اگر کسی به این نقطه میرسه راه بدیم که آدم ها نترسن، وحشت نکنن. اگه کسی پشیمان میشه از کاری که واقعا کرده، خب نهایتاً تجربیاتی که کرده احتمالاً خودش میدونه درست نبوده. بله. حالا یا دادگاه صالحی باشه یا هرچی باشه، مردم میفهمن که این رفتار درست نبوده که کسی دیگه تکرار نکنه، دوباره تو همین دامچاله و دامچاله نیفته. در واقع زیبا خواهد شد. یه مقدار بخشش ملی هم لازمه. یعنی نیان یقه بگیرن نخه آقای خامنه‌ای تو چون عامل قتل فلان بودی پس ما نه نمیذاری. من منظورم اینه که اصلا آقای خامنه‌ای یه مثاله. بله. به طور کلی میگم پدیده قدرت پدیده بدیست. بسیار. آدم رو از شأن و شخصیت و جایگاهش دور میکنه. حالا یه آدمی یه دفعه پشیمون میشه. من دیروز مثال زدم اسفند عزیزم، یک جنرال سودانی به نام ارتشبد سوارالذهب، نومیدی این آخری ها در حکومتش به گند بود، چیزی مثل جمهوری اسلامی. مردم بدبخت و به جرم دزدی یه دونه سیب زمینی دست می بریدن، پا می بریدن. خود آقای نومیدی میلیون میلیون می دزدید، کشور اصلا پاشیده بود. این سوارالذهب اومد کودتا کرد. اعلامیه شماره اولی که در رادیو خرطوم خوند گفت آقا جان من یک سال پیش شما نظم این کشور رو برمیگردونم، انتخابات آزاد برگزار میکنم، میرم. و این کارو کرد. سر یک سال تسلیم کرد با آقای صادق المهدی که در انتخابات برنده شده بود، حکومت رو داد دست اون رو. الان 20 سال گذشته، انقدر این آدم محترمه،
در هر کنفرانسی دعوتش میکنن، مردم سودان میپرستنش. یک سال حکومت کرد، ولی به خاطر اینکه انسانی بود تونست از قدرت دل بکنه. و بنابراین من معتقدم اگر حالا ما فرض دیگه روز 13 است، یه روزی آقای خامنه‌ای به این نقطه رسید، من معتقدم مردم ما باید براش میدون بذارن، مجال بهش بدن. از قدرت هم بگوید، قدرت وقتی جمع میشه به یک نفر میرسه سخت اون یه نفر بکنه، و وقتی میکنه از قدرت، خب مردم باید بفهمن و یاد بگیریم ما که این قدرت فردی به هر کسی برسه فساد ایجاد میکنه، کار میکنه. برابر این نمیدونم یک مرحله‌ای بشه این اتفاق بیفته که خب باید مردم بفهمن و اولین بهرهشون مردم میگیرن، چون سرکوب خود به خود تموم میشه. یعنی آدم بکشه این قدرت فرماندهی و فرمان امر کردن به تمام مسائل و تمام مسائل واقعا دخالت ها رو میکنه. خب این لذت بخش برای یه جامعه که این همه زیر سرکوب بوده. باید هم جامعه به همین دلیل اتفاقا امید این رو میدن دوستانی که میان به قدرت، ولی چون قانون اساسی هست اون نمیتونه کسی پاشو بیرون اون بذاره، به اون برخورد نمیکنن که آیا راهی میده اون قانون اساسی یا نه. و به هر حال ما راهمون راه خشن نیست، چون راه انتقام جویی این انتقام دایره بسته میمونه، بعدی هم میاد انتقام میگیره، فرزند اون یکی هم میخواد انتقام بگیره. بنابراین ما باید یه مقدار اسمش بخشش واقعا نیست، اسمش درک موقعیتی که دیروز رو نمیشه عوض کرد، اون آدم هایی که کارهایی کردن فقط باید باز بشه که این کارها منفی بوده که دیگه تکرار بعدی نباشه. الان اسفند عزیزم اشاره کردیم که در انتخابات داره صورت میگیره، الان در عراق هم انتخابات پارلمانی و انتخابات مجالس محلی در بعضی جاها. در طول این سالها میخوام بگم مردم، ملت‌ها خودشون این لیاقت‌ها رو نشون میدن. در عراق امریکایی‌ها اومدن صدام رو سرنگون کردن، راه رو باز کردن، حتی آقای حکیم با دار دستش اومد، مجال دادن به مردم که انتخابات آزاد برگزار بکنن. در عراق الان بیش از 145 رادیوی خصوصی هست مستقل، حالا توش مال جمهوری اسلامی هست، مال سنی هم هست، مال یا 100 تا تلویزیون ساتلایت آزاد خوبه. حالا و ده ها روزنامه و غیره. اما وقتی مردم عراق حداقل شیعیان اومدن گفتن آقا هر چی آقا جونم بگه، هر چی آقای سیستانی بگه، هر چی آقای فلان بگه، اون خطرناک. سنی ها اومدن گفتن هر چی مرجع های دینه، دموکراسی رو لباس آخوندی تنش کردن. حالا تو سرشون میزنن چیکار کنیم. اینا اومدن اونجا نشستن. این آلودگی مذهب با سیاست به هم پیوستنش همین شده که الان تو عراق داریم میبینیم. یا اون وقت تو ترکیه یک نظام سکولار وجود داشته که در دوره های دیکتاتوری بوده، ارتش میمده. خیلی خوب آقای ترگود اوزال اومد پایه های دموکراسی جدید رو گذاشت با اقتصاد بازار، با بهبود وضع ترکیه. یادت ترکیه میرفتیم بچه ها گوشه خیابون سنگ میزدن. حالا ترکیه ببین چی شده دیگه، سالی 40 میلیون توریست میاد. خب آقای اردوغان اومد، اون دکتر شریعتی ترکیه مثلا فکر کن، مهندس بازرگان ترکیه، با کروات اومد و خانم محجبه با لباس البته کریستیان دیور اومدن و کشور رو گرفتن، با فساد مبارزه کردن، رفتن جلو. اما خودشون به خاطر انباشته شدن قدرت آلوده شد، فاسد شد، بچهش فاسد شد و دوروبریاش. باز این عامل مذهب بود در اونجا. همین در این انتخابات 3-4 روز اخیر من نگاه میکنم توده های فقیر، قسم حضرت عباس آقای اردوغان رو باور میکرد و نمیدید دم خروس پسرش بغلش ایستاده. اینه که من میگم جوامع مسلمان متاسفانه به خاطر اینکه حکومت های سکولاری که بودن در بسیاریشون سرکوبگر بودن، آدم کش بودن، نظامی بودن، مردم رو زده کردن، از اونا میگن اسلام هو الحل، شاید اسلام باشه. خوشبختانه در مصر که این تجربه شکست خورد و امروز این امید وجود داره که دوباره با انتخابات آزاد اساس دموکراسی پله پله بیاد، شاید این تجربه در دیگر کشورها هم بشه. من به عنوان یه آدمی که ناظر بر جامعه ایران هست، داری مراقبت میکنی، میبینی از نظر فرهنگی، هنری و غیره، آیا میتونی تصور بکنی روزی رو که
در جامعه ایران مذهب عامل تعیین کننده سرنوشت سیاسی نباشه. میتونی اینو ببینی، حس کنی؟ یعنی باید امید داشت، آرزو کرد، ابزار میخواد. من خیال میکنم که انتخابات، هر نوع انتخابی، وقتی میگیم آزاد ممکنه منظورمون تقلب نشه، ولی انتخابات آزاد یعنی که واقعا مردم حق به انتخاب داشته باشن. این پیش شرط هایی میخواد که من خیال میکنم یکم آزادی مطبوعات، همه نشریات و رسانه ها، تا اینا در واقع اون ترس خوردگی که مردم به دلیل این 34 سال وحشتناک واقعا نترسن و ببینن که میتونن الان هر نظر بدن، نظر حتی مخالف وضعیت موجود و زندان و شکنجه و اعدام پشت سر نداشته باشه. این یه روندی است که به نظر من باید طی بشه. قبل از اون مردم جرأت شرکت ندارن. بنابراین انتخابات آزاد پیش از این آزادی مطبوعات و احزاب و رسانه‌ها به نظر من معنا نمیشه. یعنی اینا باید اتفاق بیفته. صادقانه ازت میپرسم، در این سالهایی که بیرون بودی، آیا اعتقاد داری اپوزیسیون به وظیفه ملی خودش عمل کرد؟ خب میشه نقد کرد فراوون، به هر حال اصطلاحا میگفتیم توف سربالاست، برای اینکه خب اپوزیسیون هم در میانگین فکر اینه که باز برسه به قدرت و باز یک ایدئولوژی، یک چارچوب معین مدون قدرت رو به دست بگیره، که اصولا ایدئولوژی در حاکمیت یعنی حکومت تبعیض هر نوع تفکری باشه. و اپوزیسیون چون این میل رو داشته، تکروی های خودشو کرده، شکستاشو خورده، تجربیات فراوان، انشابات دیگه همه در جریان هستیم، ولی تلاشش کرده، رسیده الان که مبارزه شده اینترنتی متاسفانه. بنابراین حیفه، حیفه که این تجربیات حتی جمع نشه، استفاده نشه به عنوان یک جبهه واقعا بزرگ. من اسمش میذارم جبهه گلوگشاد، که یک آزادی بی قید و شرط برای همگان رو بخواد. واقعا این کلید اصلیه. کاش دست آقای روحانی بود این کلید. این سوئد که هستی، خب یکی از جوامعی است که از نظر دموکراسی و عدالت اجتماعی جامعه نمونه است. بله. همونجا به نظرم تو خیلی خوب تجربه کردی و دیدی که چطور تفکرات مختلف سیاسی میتوانند با هم در تعایش و در همبستگی باشند. یعنی این دشمنی و عداوت کینه خونریزی نیست که من بخوام دادم مجاهده رو بزنم، اون بخواد منو بزنه، اون بخواد چپه رو بزنه. همه با هم میتونن با یک فرمول. حالا من یه احساسی دارم، میگم اگه اسفند یه آهنگی بسازه که این آهنگش این شور رو برای پیوند با هم ایجاد بکنه، خیلی نقش مهمی داره. به خدا باور کن من احساس میکنم یه آهنگی که میتونه تکون بده، یک آهنگی که میتونه با یک سرود مردم رو به هیجان بیاره و اون حالت رو درشون ایجاد بکنه. کما اینکه آهنگای تو قبل از انقلاب این حالت رو داشت. یعنی یه دفعه آدم نگاه میکنه ببین تو همه شهر دارن رضا مطیری رو سوت میزنن یا قیصر رو دارن میخونن. آره درسته، میفهمم اینو، ولی این شروع هنر چون کلیگویی میکنه، به ویژه موسیقی مجرد، حتی با کلام که در آمیزه هنوز نمیتونه مستقیم بگه. هنر به نظر من به ویژه ترانه معترض که میگیم فقط نفی شرایط موجود رو میکنه، جایگزین رو چگونه یک ترانه بگه خیلی مشکله. ولی باید بستری باشه، یه تکون حرکت هایی باشه که هنرها از جمله ترانه و موسیقی هم امیدوار، یعنی تکیه کنه به اون اتفاقی که داره تکون میخوره کاری بکنه. یعنی اون یه جوری احساسات و عواطف انسان ها رو که در اثر اختلاف نظر میتونه حتی در واقع منطقه ما اینجور هست مکدر هم بشن بین هم، عادت بده که نه روست داشته باشن دیگر رو، و هنر در واقع تلطیف روحیه رو به وجود بیاره. یعنی کمک کنه که دوستان عاشقانه هم دیگر رو دوست دارن ولی مخالف هم. من این موضوع رو گفتید شما سوئد، در امریکا هم که بودم شاهد بودم مخالفان حتی منعکس شد در تلویزیون که شب با هم مهمانیشون هم میرفتن دو تا آدم مخالف در سوئد. خیلی چیزا قصه‌های درازی هست از اینکه مردم دشمن هم نیستند، با هم مخالفن، هم دیگر هم دوست دارن. امیدوارم ما این مرحله رو تجربه کنیم. واقعا امیدوارم. شما نگاه کن اینجا توی تلویزیون رهبر حزب کارگر و حزب میاد میشینه، محافظه‌کار توری و وی میاد میشینه، پوست هم دیگر هم میکنن، انتقادهای شدید، بعدم با هم میشن دست میدن و بعدم میرن بیرون با هم آبجو میخورن. یعنی اختلاف نظر عداوت کینه ورزی نیست، برعکس. ای کاش جمهوری اسلامی اینو درک کنه، ای کاش جمهوری اسلامی بدونه
بنده آقای منفردزاده و صدها تن دیگه، هزاران تن دیگه، چاقو دستمون نیست که بخوایم سر ببریم. ما میگوییم شما کشور رو به راه خطا میبرید، اداره مملکت رو بلد نیستید، مجال بدید این همه فرزندان لایق ایران هستند، رفته تو حزب لیبرال سوئد، رفته اوت شده، رفته بالا نماینده شده، بگذارید مردمی که لیاقت و حقانیت برای اداره کشور دارن با رأی مردم بیاد و اینجور به قدرت نچسبید. این قدرت رو بخواد دستتون میگیرن. صدام رو دیدین، قذافی رو دیدین، مبارک رو دیدین، بقیه رو دیدید. این قدرت پایدار نیست. ممنونم اسفند. راه دیگه سرزمینمون نداره، امیدوارم هیچ راه دیگه نداریم و آرزو میکنم با آشتی ملی، با تحمل یکدیگر، با حرمت نهادن به یکدیگر. ماندلا بکنیم. ماندلا الگو ماندلا واقعا ماندلا کاش ما هم یه ماندلا داشتیم. بله، ایران سربلند، ایرانی سرفراز، پرچم زیبای سرنگ شیر و خورشید نشان هماره برافراشته باد. علیرضا نوری‌زاده به اتفاق نازنین اسفندیار منفردزاده، همه شما رو تا فردا به پروردگار عاشق می سپارم. تا فردا. این شیخ که آیت ان ایران باشد، وصف فتنه او ایران ویران باشد، دیرا که نبوده است و ایران بوده است، زودا که نباشد و یا ایران باشد. که گویی می نوروز در جام همه ریزد و در جام شما نه، وانگون شبندود که با صبح بهاری شام همگان می گذرد شام شما نه، کامل همگان فتی خواست و ای خواست شما نیکتر از آم شما نه، سنجیدم و دیدم که نشانی ز تکامل احکام نرون دارد و احکام شما نه، شادی گوهر ماست که ما جان بهاریم، ای ملت گریه به جز انعام شما نه، انگار که خورشید بهارانه ایران بر بام همه تابد و بر بام شما نه، دانش بیرون شد
محلکه دام شما نه وندر حق فرهنگ هنر هر بر ایران اکرام عمر دیدم و اکرام شما نه کام همگان با روا کام شما نه ایام همه فرم و ایام شما نه کام همگان کام همگان با روا کام شما نه ایام همه خرم و ایام شما نه کام همگان باد روا کام شما نه